آقای عضله رو ببین، اصلا نمیتونه ازت چشم برداره و از چشمش آتیش میباره. هنوزم ازم عصبانیه. میخوام دلشو به دست بیارم. خب تو هم دلتو بذار کنار دلش دیگه بابا. میگن وقتی دوتا دل یکی بشن همه جا بهش میشه. اخ بینار، ما داریم یه عمل مهم و بدون اطلاع هیئت مدیره انجام میدیم. تو هنوز فکر و ذکرت عشق و عاشقیه؟ اما نگاه کن، لباسای عمل خیلی بهش میاد، چقدر خوشتیپ شده. فقط چشاش معلومه که. اما چشماش خیلی خوشگله. چطوره؟ عمیقه، خیلی عمیق. به چی نگاه میکنی؟ چرا پوزخند میزنی؟ ای بینور، زود باش برو نگهبانی بده. زود باش برو باشه بابا، من عمیق میرم بیرون با یه تعریف عمیق، یه اعتراف عمیق. یه دقیقه یکی داره میاد، 1 کیلو پلاس چیکار کنی؟ باشه من درستش میکنم. یه دقیقه باشه. گلی که نتونستم طاقت بیارم. گفتم حداقل اینجا منتظر باشم. عزیزم اول خبر بده. نمیدونی اینجا چقدر استرس داری؟ نه نمیدونستم. خب اوضاع چطوره؟ خوبه، منتظری. برم یه سر بزنم. نمیتونم. بشین. آمبولی کرده. هپارین آماده کن. داریم بیمار رو از دست میدیم. سریعتر. زود باش مته. سریعتر مته. خیلی خوب. زود. این طول میکشه تا آماده بشه. سریعتر. من دوستشو آماده کردم. محض احتیاط. وضعیت بیمار پایدارتره. احتمالاً یه آمبولی کوچیک بوده. باید عجله کنیم و وقتی تموم شد زود ببریمش ICU. خیلی خوب. آره احتمال همچین اتفاقی توی یه جراحی 1 در میلیونه. ببینم چطوری پیش بینیش کردی؟ یه اسکالپل میخوام. به کمکت نیاز دارم امیر. اول باید اینو تمامش کنیم. امیر دست به جنبون. اسکالپل. باید این قسمت رو برش بزنیم. کجا رو برش بزنم؟ ببین اینجا رو. خیلی آروم. عمل خیلی خوب پیش رفت. الان متین رو میبریم ICU. اتفاق بدی افتاده؟ نه نگران نباش. موقع جراحی یه مشکلی پیش اومد اما بلافاصله جلوشو گرفتیم. الان برای احتیاط باید تحت نظر باشه. خیلی ممنونم، واقعا ممنونم. از من تشکر نکن. از امیر و علی تشکر کن. اونا هم الان میان. 24 ساعت اول خیلی مهمه سویل. اما نگران نباش، من اینجا هستم. همه چی خیلی خوب پیش میره. زود باش، بیا بشینیم. تبریک میگم. کارمون خوب بود. موافقم. نمیدونستم انقدر مهارت داری. اگه یه روز خواستی بیای آمریکا، وطن من همینجاست. همینجا حال من خوبه.
افسون رو ندیدی؟ حالا که داری میری آمریکا، مشکلت با افسون چیه؟ چه مشکلی میتونم با افسون داشته باشم؟ فقط میخواستم هر موقع رفتم آمریکا افسونم با خودم ببرم. افسون با تو نمیاد، الکی تلاش نکن. تو فکر میکنی افسون رو میشناسی، اما باید بگم هیچی راجبش نمیدونی. افسون اون زنی که اینجا نشون میده نیست. هیچ کسی تو این دنیا بهتر از من نیازاش، کمبوداش، موفقیتاش و جاه طلبیاشون نمیشناسه آقا امیر. واقعا؟ اما این اطلاعات زیاد به دردت نخورده علی. درسته، حق با توه. من تو گذشته یه اشتباهاتی داشتم، اما الان خیلی عوض شدم. یه چیز دیگه، احتمال داره که افسون بهت گفته باشه منو نمیخواد، اما این کاملا اشتباهه، چون که افسون هیچ وقت نمیدونسته دقیقاً چی میخواد. خب چطوری میخواد بفهمه؟ واقعا میخوای بدونی؟ آره، کنجکاوم. خیلی خوب، پس بهت میگم. آره بگو. امشب افسون رو واسه شام میبرم بیرون. میز شامو با گلای مورد علاقش تعظیم میکنم. چند تا شمعم روشن میکنم. بهشون افسون شاد روزای قدیم رو یادآوری میکنم. شاید به خاطر اشتباهاتم هم ازش معذرت خواهی کنم. اونم برمیگرده پیش من. چون که افسون حقشه که با یکی مثل من زندگی کنه که خوب میشناستش. چون که افسون باید کنار برنده ها باشه، نه کنار بازنده ها. حالا متوجه شدی؟ فعلا. سلام. ممنون. بله دور باشه. خدا خیرتون بده، واقعا ممنون. بریم. کار خیلی بزرگی کردین. شما آدمای فوق‌العاده‌ای هستین. تا وقتی دکترایی مثل شما هست برای امثال ما امید هست. خیلی ممنون. سویل اگه میخوای میتونی متینو ببینی، به هوش اومده. متشکرم. منم الان میام. باشه میبینمتون. علی واقعا ممنونم. بدون تو این عمل ممکن نبود. خودتو به خطر انداختی. راستش اینا همش به خاطر این بود که تو... خب وظیفه‌م بود. راستش خودم هم خیلی خوشحال شدم. منو یاد روزای قدیم انداخت. علیه ایدئالگرا. علیه ایدئالگرا. میگم امشب سرت خلوته با هم دیگه شام بخوریم؟ نه، باید امشب اینجا بمونم. به سویل قول دادم. فقط 2 ساعت وقتتو میخوام. این شام واسه من خیلی مهمه افسون. در ضمن امیرم فکر کنم امشب شیفت وای میسته. پرستار و دکترم که داریم. نظرت چیه؟ باشه قبوله. پس امشب تو کافه سارپ هم دیگه رو میبینیم.